ای امام شهیدان خمینی، ای امام شهیدان خمینی، ای علمدار راه حسینی. یا حسینت گرفته جهان را، شعله زد کاخ مستکبران را. شد از خروشت جاری این شور و این بیداری، تو نور حیدر داری. شد از خروشت جاری، شد از این شور و این بیداری، تو نور حیدر داری. ما پیرو این راهیم، ما پیرو این راهیم، بر عهد روح اللهیم.